خوش اومدید به کشور لیبی. این ولاگ آماده کردیم برای اوناییتون که میخواین کل ولاگ این کشور رو به صورت خلاصه و مختصر ببینید. بریم با این کشور خاص و متفاوت توی شمال آفریقا آشنا بشیم که علیرغم اینکه 12 سال درگیر جنگ داخلیه، بسیار کشور زیبایی، فرهنگ غنی داره. مثلا الان توی شهری هستیم که 4-5 هزار سال تمدن داره. بریم با داستانای این کشور، داستانای شاد و غم انگیزش آشنا بشیم با هم دیگه. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید و ضمناً توی این سفر یکی از دوستای عزیزمون و جهانگردای باحال یوشیتا هم همراهمونه. منم یوشیتام و خوشحالم که این کشور خیلی متفاوت رو با هم می‌خوایم بریم ببینیم. بزن بریم. بالاخره رسیدیم به لیبی و از فرودگاه در اومدیم. ایشون راهنمامونن، قراره که این یه هفته توی لیبی ما رو ببره اینور اونور و کلی هم راهنماییمون کنه. واقعا مراحل ورودش خیلی عجیب غریب بود. اینجا 3 نفر باید می اومدن که ثابت کنن با کلی مدرک و اینا که ما رو قراره همراهی کنن توی این سفر. با اون که ویزا رو از قبل گرفته بودیم، ای ویزا داشتیم، ولی حتما باید اینا می اومدن که ما رو بتونن وارد کنن. همینجا مطرح کنم که اسم شهر ترابلسه، ولی توی این ویدیو بعضی وقتا میشنن که میگم تریبولی، تریبولیس، ترابولوس. دلیلش اینه که اسم شهر در واقع از تریپولیس یونانی اومده، توی انگلیسی شده تریپولی و توی عربی چون پ نداشتن اول شده تریبولیس و بعد در مرور زمان شده ترابلس. ولی حتی هنوزم بعضی جاها میبینین که نوشتن تریبولیس. به خاطر همین توی تلفظ صحیح اسم شهر یکم توی سفر گیج شده بودم. حالا آشنا بشیم با دوست و همسفر خوبمون توی لیبی، یوشیتا، که رأیمون رو زد بیایم لیبی و اینجا دیگه با هم همسفریم. خیلی خوشحالم بالاخره می‌بینمتون از نزدیک. یه هفته با هم بریم لیبی گردی ببینیم لیبی چه خبره. اینجا ما 2 تا سکیوریتی داریم به علاوه راهنمامون. یکم عجیبه و ترسناکه ولی خیلی امنیتی. احساس کردم یه لحظه مثلا رئیس جمهور کشورم که انقدر سکیوریتی برای من بوده. الان داریم پیاده میریم که یه جا نهار بخوریم. از کوچه پس کوچه های شهر تریبولوس داریم رد میشیم. اینجا هم پر جاذبه‌های تاریخی رومیه. اونجا کلی از این ستون‌های سبک رومی ریخته و این هم یه دروازه رومی قدیمی. رسیدیم به مطعم تریبولیس. بالاخره نوبت غذا شد. بریم ببینیم غذای لیبی چطوره به نسبت مصر و مراکش و تونس. مصر از همش بدتر بود و مراکش خیلی خوب بود، تونس هم خوب بود. دیگه بریم ببینیم اینجا چجوریه. به به، نگاه کن چه ماهی برای راهنمامون آورده. و بالاخره غذای حسین هم رسید. به به. من قراره قشنگ حق بچه‌ها رو هم بخورم دیگه با این غذا فکر کنم. ما هم می‌خوریم، ات کمک می‌کنیم. آقا اینا کیسه پوله ها تو این فرمونا دارن جابجا میکنن. الان اومدیم داخل مسجد الناقه که قدیمی ترین مسجد شهر تریبولیسه. خیلی بامزه است. این ستون رومی رو یا میبینی برای ساختن مسجد استفاده شده. این هم مناره مسجدشه که به شکل مستطیلی خونه کفتری. خونه کفتری چی؟ آقا نگاه کن کفتره همه توش. راست میگی آره. اینجا هم بزرگترین مسجد شهر تریپولیه. اینجا 300 سال پیش ساخته شده. مسجد این شکلی. وای این نقطه هایی که میبینین پرنده انا چقدر زیادن. من اصلا میترسم بیام بیرون. میترسم اینا الان سرمو خرابکاری کنن. چقدر خیلی صحنه جالبیه.
تا حالا تو عمرم انقدر پرنده توی کادر ندیده بودم. خیلی جذابه. باله اینجا مارکت فضا آزادش باله. وای عجب عتیق فروشیه. بوی انباره که توش عتیق نگه می‌دارن. اینجا الان کاروانسرای بنزکری بوده، در قدیم کاروانسرا بوده در واقع، که الان بخشی از این بازاره، مال دوران عثمانی است. اینجا دیواره این شهر قدیمی که الان توش بودیم رو میبینی. این دقیقا مثل همون قصبه هایی هست که توی مراکش و تونس میدیدیم، ولی اینجا بهش نمیگن قصبه، بهش میگن سرایه. و اون طرف هم سیتادلشه. البته سیتادل یعنی ارگ، من فکر کردم سیتادل یعنی خود قصبه، ولی خب گفتش که سیتادلش اونوره. این بانکیه که تو دوران ایتالیایی‌ها ساخته شده، اسمش بوده روما بانک. بعد از اینکه دیگه ایتالیا بعد جنگ جهانی دوم از اینجا میرن بیرون، استعمارشون رو پایان میدن، تبدیل شده به بانک جمهوری. از اون بالکنه میان برای مردم سخنرانی میکنن وقتی که گرد هماییه. خب همونجوری که احتمالاً توضیح دادی، لیبی قبلا تحت استعمار ایتالیا بوده دیگه. بعد از سال 1911 تا 44، بعد 1937 موسولینی اینجا آمده بود سخنرانی میکرد، چون تحت قلمرو ایتالیا حساب میشده و کلا این جاییه که همه آدمایی که اینجا بالاخره حکومت داشتن یا دولت دستشون بوده میمدن سخنرانی میکردن و قذافی هم آخرین سخنرانیشو 2011 از همین بالکن انجام داده. آره. اینجا رو بهش میگن میدون الجزایر و دلیلش اینه که زمانی که الجزایر تو سال 57 میلادی داشت انقلاب استقلالش رو میکرد، اینجا جمع میشدن که برای الجزایر کمک جمع کنن و اسمش از اینجا اومده. ولی این میدون کلن خیلی ساختارهای مهمی دور تا دورش هست. اونی که اون پشت میبینین قصر پادشاه ادریس بوده بعد از اینکه استقلالشون رو میگیرن از فرانسویا و انگلیسیا. اینی که جلوی قصر است مسجد قلب عیسی مسیح. اون طرف هم یه دونه خیابونه که بهش میگن خیابون هایتی. سلام، صبح بخیر. بریم ببینیم هتل اون صبحونه چی داره. باحال، برای صبحونه‌اش ماهی گذاشته. اینا هم مثل تونس ماهی تون مثل که زیاد میخورن. به به چه املتی. این هم خورشته. خیلی صبحونه‌اش خوب و کامله. نیکا املت اون بره ببین. با وسایل رو گذاشتیم توی ماشین، بریم برای رود تریپ مفصل. بچه آماده این برای رود تریپ؟ یس پرقدرت. مقصد امروز ما شهر قدامسه که سمت غرب لیبی قرار داره. 600 کیلومتر قراره بریم و 2 تا توقف هم سر راه داشته باشیم. الان اومدیم قصر الحج که خیلی برای من ساختمون جالبیه، به خاطر اینکه اولین بار همچین چیزی میبینم. اینجا یه جورایی یه بانک مشترک بوده 800 سال پیش که توش مواد غذایی نگهداری میکردن و اینجا توی زیرزمینش مخصوص
نگه داشتن روغن زیتون بوده. این معماری خاص این ساختمون منحصر به فرده، هرچند که از این بانک‌های غذا تو تونس و مراکش و جاهای دیگه لیبی هم پیدا میشه، ولی هر کدومش معماری خیلی خاص خودشو داره و این حالت گرد داره، میگن که خیلی خاصه توی کشور لیبی. اینجا 2 تا کاربرد دیگه هم داشته که یوشیتا میخواد برامون توضیح بده. کاربرد دومش به عنوان مارکت یا بازار استفاده می شده و کاربرد سومش میده که اگه به شهر حمله بشه یا جنگی بشه اینجا به عنوان پناهگاه ازش استفاده میکردن. ترسیدی؟ این پلنگ اومدیم بالا. ما در بالای ارتفاعات قصر الحج لیبی. بذار من برم پیشمرگ بشم. این الان سیکیوریتی مونه، مسئول امنیتی مونه. بابا نکن، خطرناکه. فقط اگه بیافتین تو دوربین جاودانه میشه این صحنه. خیلی سیفتی ایشو داشت فقط. سیفتی ایشو؟ مشکل ایمنی. اومدیم شهر باستانی بربری بالای کوه. در میان جبل الغربی لیبی هستیم یا کوههای نافوسا که اینجا روستای نالوتو داریم، یکی از روستاهای خیلی قدیمی آمازیغ یا بربره که راجع بهش قبلا توی تونس و مراکش حسابی صحبت کردیم. الان این شهر جدید نالوت اون طرفه که میبینیم خب خیلی ساختار مدرن تری داره و اونجا هم قصر نالوتو داریم که خیلی قصر جالبیه، خود این بربرا ساختن بالای 800 سال پیش که میریم ببینیمش. Okay. Until we bring this down. تا اونجایی که من فهمیدم گفتش که زیتونا رو میریختن اینجا، بعد این سنگ بزرگو هل میدادن با این چوبه و این همینجوری میچرخیده تا اینکه با شتر. آره دقیقاً با شتر. شتر تو فضای به این کوچیکی جا نمیشه که. شتر لاغرا رو می‌آورد. خر بود، مال اینا خر بوده. گفت یا شتر یا خر. احتمالاً اینا این خانواده خر داشتن. خونه‌شون کوچیک بوده، در جای شتر نداشتن. خب بعد چی میشد؟ بعد له که میشد توی این ظرفا پر میکردن، 10-12 تاشو میبردن اون پشت اینجا میذاشتن. اینجا الان مسجدشونه، مسجد این روستاست. همچین ساختاری تا حالا برای مسجد من ندیده بودم. مسجدش شاید کوچیک بوده. احتمالاً آدماش آدم کوچولو بوده. خیلی کوچولوه. سقفش. اصلا شاید هم به خاطر این درست کردن که فقط دولا بری که همش در حال احترام باشی. حالا این میریم وارد این قصره بشیم که هم کاربرد انبار مواد غذایی داره، هم کاربرد دفاعی، به خاطر اینکه ببین موقعیتشو چجوریه، اصلا نمیشه از اون پایین حمله کرد بهش. قشنگ از این بالا تیر بزنی، سنگ پرت کنی، دشمنا رفتن. Your password, please. افتح سمسم. Yes. Come on, سمسم. پسورد رو پرداش. من 1 2 3 4 گفتم. چیزی که حسین گفت فوش که ندادی. نه بابا. چه باحاله اینجا. خیلی خوشگله. راجع به این روغن زیتونا صحبت کردیم. Every room.
ببین اینجا 4 تا کوزه بزرگ روغن زیتونه. تعداد کوزه‌های روغن زیتون نشونه میزان پولداری خانواده است. اینم پرچم بربرا یا آمازیغا هست که روی این ماشین دیدیم. اینم بافت جدید شهر نالوت که بعدش ساختن و مردم رو منتقل کردن اینجا. اینجا دانشگاه نالوت رو می‌بینیم که به 3 زبان انگلیسی، عربی و آمازیغ اسم دانشگاه رو نوشته. اونم دانشکده پزشکیشه. دقیقاً قبل غروب رسیدیم به شهر قدامس که آخر مقصد مسیر رانندگی امروزمون بود. قرار فردا قشنگ بریم این شهر رو بگردیم. و اینجا هتلمونه، شبیه آثار باستانی درش آوردن. نه ماشین مامورامون، پشتشون هم غروبه و فندق دار قدامس، هتل تاریخی ما که تو سال 2007 ساخته شده. هتل خالیه ها، قشنگ. فقط همین 2 تا ماشینه تو کل پارکینگ، همین 2 تا ماشین ماه. یه ماشین بادیگاردامونه، یه ماشین خود راهنما. اما الان بدون بادیگاردا اومدیم تو حیاط هتل. وای چه خطرناک. استرس دارم. بالاخره حس آزادی بعد 2 روز. آره. دم در وایساده از اون پشت میبینه. ببینم. آره از اونجا داره ما رو نگاه میکنه. یه وقت دست از پا خطا نکنیم. حالا تا تاریک نشده یه خلاصه از تاریخ لیبی خواستم بگم و همچنین راجع به این که چی شد که اصلا این کشور رسید به این حالتی که یه مدت خیلی زیادی جنگ داخلی و ناامنی بوده و هنوزم آیندهش مشخص نیست. میریم که یک روز دیگر رو در لیبی شروع کنیم. من فهمیدم که این لباسم که مراکشیه فقط تو مراکشه، اینجا نیستش، ولی لباس حسین که باز اونم از مراکش گرفته اینجا هست. بس من الان لیبیایی ام ولی نیکا مراکشیه. شما چی پوشیدی؟ ایشون مانتوی ایرانی پوشیده. داریم میریم داخل شهر قدیم قدامس رو ببینیم که الان دیگه شهر جدیدش مدرن ساخته شده ولی شهر قدیم و اینجوری همچنان حفظ کردن و کاملا تفکیک شده است که بتونن اون بافت قدیمی رو اینجا نگه دارن. این شهر قدیمی قدامس که یکی از میراث‌های تاریخی یونسکو هست، میگن که از 3000 سال پیش توش سکونت داشته، هرچند که قدیمی ترین رکوردی که ازش وجود داره توی نوشته‌های تاریخی رومیا هست که 2000 سال پیش بوده، ولی شواهدی وجود داره که از 3000 سال پیش اینجا سکونت داشتن، هرچند که خود راهنما میگفت بر اساس مطالعه چشمه آبی که اینجا هست میشه حتی گفت 4000 سال پیش بوده. به هر حال عدد دقیقش مشخص نیست ولی این ساختار شهری که می‌بینیم مال قرون وسطا هست که بازسازی شده ساختار قدیمیشه، چون مثلا وقتی سیل و اینجور چیزا می اومده خراب می شده و دوباره می ساختنش. به این نخلستانای انبوه وسط بیابون که معمولا یه سرچشمه آبم نزدیکش هست میگن اویسیس. توی فارسی چی بود کلمش؟ واهه. کلمه قشنگی نیست، من همون اویسیس رو استفاده میکنم. و این شهر رو اومدن وسط اویسیس ساختن که بتونن از این ساختار طبیعی استفاده کنن برای تهویه مناسب شهر. گفتش که این بادا میان از این باغا رد میشن و وقتی وارد شهر میشدن دیگه خنک میشده و یه سیستم تهویه طبیعی بوده توی گرمای تابستون برای شهر. این درا یا دروازه‌های بزرگی که می‌بینیم کوارترها یا قسمت‌های مختلف این شهر رو از هم جدا می‌کرده و ضمناً یه نکته دیگه اینه که تا سال 1982 آدما تو همین شهر زندگی می‌کردن و دیگه یه 40 سالیه که از اینجا بردنشون توی اون شهر مدرن‌تر و خود همین راهنمای محلیمون توی همین شهر زندگی می‌کرده. این دری که میبینید در مسجدشونه توی این شهر. دقیقا کنار همین در کلی جای نشیمن وجود داره که مردم بتونن اینجا بشینن و دیگه چیکار کنن؟ منتظر بمونن تا بقیه بیان بیرون اینا نوبتشون بشه نماز بخونن. نوبتی بوده، پس خیلی کوچولو بوده. این آقا ماموره اومد پلامو کشید رو سرم با خنده گفتش که بیا عکس بگیر. به به. حساب کن. یه دونه هم با گوشی. به به. Very nice. In summer, the temperature
I give you example, if it is 44 is outside, inside you find it 30. You know? And there is system for the skylight. I mean, one of them it is for lifting the heat. And the second one for lighting the coolness. اینا رو میزنن رو درشون، معنیش اینه که صاحب خونه رفته حج. اگه نباشه یعنی نرفته حج. این خیابونایی که تا الان توش راه میرفتیم خیابون اصلی بودن، حالا خیابون فرعیشون اینجوری اینقدر تنگ میشه. واو. نه چقدر خونه توش هست هنوز. اینجا میدون تیلوانه که تو زبان آمازیغ به معنی سایه ها هست. این ساختمونی که خیلی میراث مهمی است برای کشورشون، عکسش روی 20 دیناری هم هست. توی زمان عثمانی‌ها به عنوان ساختمون فرمانده این منطقه استفاده می‌شده. وقتی ایتالیایی‌ها اینجا رو مستعمره می‌کنن به عنوان مدرسه ازش استفاده شده، به خاطر این نوشته مدرسه تیلوان. و الان قراره که تبدیل بشه به دفتر اطلاعات توریستی این شهر که هنوز به عنوان این کاربرد باز نشده. First one to see the visitor of Iran here in Gedam. Really? In Gedams, yeah. Oh, really? Yeah. And I hope to visit Iran if there is chance. I hope you do. Yeah. درباره کلمه ایران چی گفت تو زبون آمازیغ؟ داشت میگفتش که ایری یعنی ستاره تو زبانشون و ایران یعنی ستاره ها. Materia, it is from Gedams. The people which they live inside, they are Gedams. And it is completely, they have all the facilities. Which is very important to the life, it's here inside. Everything. This is one of the city, if you want to see something, it is Libyan pure. Yeah, Gedams. الان رسیدیم به کوارتر فرفره یا فرفره که توی میدون اصلیش هستیم و هر کدوم از این کوارترها میدون اصلیشون یه دونه مسجد داره. اینم باز دوباره نشیمن برای آدما که بتونن منتظر نوبتشون بشن. اینجا مسجد و مدرسه قرآن هم بوده. مراسم‌های بزرگ مثل عروسی اتفاق میافته. ببینید چقدر قشنگ دور تا دورش رو نقاشی کردن. اونجا هم یه سری سبک‌های مختلف گچکاری رو می‌بینید. سلام علیکم. و علیکم السلام. مرحبا مرحبا. اینم از تاب عجیب غریبشون که فقط سر می‌خوره. خیلی بده تابش. تاب مناطق صعب العبور. اینجا هم چشمه اصلی شهره که بهش میگن قلب قدامس، ولی الان دیگه آبش آب چشمه اصلی نیست. این قسمت از بیابون الان آب نداره، به خاطر همین این آبو از دریاچه‌های اطراف از کانال‌های زیرزمینی رسوندن به اینجا. یوشیتا استعداد فریستایل، رپ فریستایل داره. یه دور برو برامون. یه شات بزنم، یه شات کوتاه. تکیلا تو لیبیا، کنارش هم لوبیا. بریم بالا، بیا. اینجا میدون اصلی شهر، این میدون بزرگی که میبینید. اون طرف هم دوباره وارد قلمرو یه قبیله دیگه میشیم که اون طرحهای خوشگل قرمز و اینجا هم داره. قدیمی ترین مسجد شهر، بهش هم میگن جامع العتیق، مسجد عتیقه. سال 44 هجری 664 میلادی ساخته شده. that's for Nessa.
اینجا نمیشه مسئله نسای قرتی پریدم. حرام. دستشویه واقعا حالا؟ آه نمازخونه است. خانوم هست. نمازخونه است. اوکی. آره. اونم میگه نوری لالا. جلوشو گرفتم نیاد. نوری. حرامه بیا بیرون. اینجا هم باز دوباره آب داره. کلا این کانالای آبی زیرزمینیش به کل شهر میرسه. این وارد قسمت زیرزمینی شهر میشیم که یه لول پایین تره. اینجا همینجوری شبکه‌ای از کوچه‌های فرعی وجود داره و این آقای راهنمامون میگه که اگه بخوای کل قدمسو بگردی قطعا باید یه 4 روزی بیای اینجا برای خودت همجوری قدم بزنی. الان اومدیم داخل یکی از این خونه ها. ببینید چقدر رنگ و لعاب قشنگی داره. یه توضیحاتی در مورد این تزیینات و ساختار و کاربردهای قسمت‌های مختلف این خونه که این آقا برامون توضیح داد راهنمامون اینجا میخوام بازگو کنم. اول از همه این اتاقی که اینجا هست کلاً فقط 2 بار تو کل زندگیشون کاربرد داشته. اول زمان آشنایی عروس و دوماد توی این اتاق اتفاق میافتاده و همچنین موقعی که شوهر میمرده، اگر که مرزودتر از زن میمرده، زنه میره میشینه تو این اتاقه و همه میان اینجا بهش تسلیت میگن. این فضای عمومی که اینجا هست برای ناهار خوردن و ایناست کلا مثل اینکه خانواده‌های خیلی پر جمعیتی بودن. تزیینات گفت تمامش تزییناتو زنا انجام میدادن. کلا این سبک خونه مال زمان اسلامی اینجاست دیگه، یعنی قبلا گفتیم این تمدنی که الان توشیم خیلی قدیمیه، ولی خب این سبک خونه و سنتاشون و اینا خیلیش مال زمان اسلامی، مخصوصا مثلا 100-200 سال اخیره. چیزی که گفتیم بود که زنا اجازه نداشتن هر ساعتی برن بیرون. تو زمانهای خیلی خاصی زنا میتونستن بیان بیرون که خیلی دیده نشن توسط مردا. منتها روی پشت بوم اجازه داشتن زنا برن و از روی پشت بوم با هم دیگه معاشرت کنن. به خاطر همین یه بخشی از خونه روی پشت بومه و مخصوص معاشرت زناست. This is the easy for sleeping in summer at the night. And also to have a lunch in winter. This is the 3rd floor, and now we are climbing to the 4th floor, which it's not in the past, it's not allowed for the men to be in the 4th floor. منظر خوبه واسه خانوما بوده. حالا با یوشیتا جون داریم میریم خونه سکینه صغرا، خونه بغلی، که با هم بشینیم تخمه بزنیم و غیبت کنیم. اینا سکینه صغرامون. اتفاقا تخمه هم دستشه. نگاه کن تخمه هم داره. خورده. غیبتاشو کرده و برای ما چیزی نداشته. فقط این صحنه که مامورای زحمتکش کشور دارن برامون لباس تنمون میکنن. Now from behind to your head, yeah. Yeah, like that, yeah. حالا تازه شبیه. How about my hand? Yeah, no, your hand under, yeah. اینم خواهر خدیجه. Right hand. خدیجه. به به. همه خدیجه. That's right. حالا من و نیکا قراره بشیم عروس و دوماد قدامسی، که البته چون لباس عروس نداشت نیکا لباس خواهر عروس رو پوشید، ولی قراره بریم توی این اتاقی که تنها کاربردش آشنایی عروس و دوماده و هم دیگه آشنا بشیم. بریم آشنا شیم. آقا ببینید این دوماد مثلا به خاطر منگولاش من عاشق خودش کرده ها. حالا من میخوام بریم تو منگولی. بریم ما هم آشنا بشیم. شما نیاین ولی شما نیاین.
به خاطر که میخوایم آشنا بشیم. با شما که نمیخوایم آشنا بشیم، با هم میخوایم. خب عروسم تو به چیا علاقه داری؟ من به خیلی چیزا علاقه دارم، مخصوصا منگوله شما. ببخشید آقای داماد، عروس قصد ادامه تحصیل دارن. اشکال نداره، من میذارم به رو پشت بوم ادامه تحصیل بده. آی مرسی. پشت بوم برام تخمه آفتابگردونم میگیری؟ آره و سکینه و خدیجه همسایه ها به تخمه و آفتابگردون همه چی میدن. مرسی. با اجازه مادر و پدر و بزرگا. بله. مبارکه اومدن تو زندگی مبارکه. این هم لباس جدید من که حوض کردم. بندره چی؟ دختره بندر. عروسی حسینه. اینا حنا بردونه. میخوایم حنا بپاشیم روی مهمونا. دوماد باید برقصه. ایشالا مبارکش با. از عروسش نترسه. ایشالا مبارکش با. 1 سال بعد بچه چقدر گوگوله. بچه‌مون اومده. اوه قربونش بره بابایی. بفرمایید ناهار در شهر قدیم قدامس. نگاه کنید اینجا برامون کوسکوس گذاشتن با گوشت و حالا سالاد و سوپ عدس. چقدر مفصل غذا، چقدر گوشت داره. شراب بدون الکل اندی هم اینجا داریم. اندی شراب انگور داره. به. این الان گفت سورپرایز برامون اینا رو از ماشینش در آورد. بچه آماده این یا نه؟ ماشین رو عوض کردیم با این دوستمون اسمش آشور اهل همینجاست. داریم میریم تو کویر وحشی بازی. بریم وحشی بازی. وای خدا. ای وای. یا ابوالفرز. بچه ما الان تنها موندیم بالای این تپه های شنی. یه دست مامورا هم به همون نمیرسه. این تخت اسکی تو شنش اونقدر ایمن نیست مثل این که بخوایم ببینیم کی جرأت میکنه اول بره. ای وای فرستادش. Bye نوری. See you in heaven. حالا قراره من برم میکروفونم زدم که اگه بلای سر اومد بتونم خبر بدم. نمیشه برای بالا اومدنم با همین ریام، موتور نداره روش، به نظرم به دردسر بالا اومدن اجازه نمیارزه. چون که هی پا میره پایین، هرچی انرژی صرف میکنی هدر میره. من گفتم یکم از دستام هم کمک بگیرم حداقل. وسط صحرای بزرگ آفریقا نشستیم منتظریم که غروب بشه. و یه نکته که راجع به این کشور لیبی هست اینه که اینجا خیلی کشور بزرگیه، یعنی بعد از عربستان دومین کشور بزرگ عربیه و تقریبا هم اندازه ایرانه، یک کوچولو بزرگتر، ولی 90% مساحتش کویر و صحرا و ایناست و بخشی که میشه توش سکونت داشت بخش کوچیکی از این کشوره.
مستقیم داره میاد رو من. ای وای پشم. نزدیک بود نگاه رو از دست بده. یه کوچولو اومده بود این ورتر در حد 1 سانتیمتر، من زیر شده بودم این وسط. این دفعه نیکا اومد جلو نشست وحشی بازی از جلو تجربه کنه. اگه هلو گذاشته برامون. هلو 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 هلو. نیکا رو با مافیا فرستادیم بره هتل. مافیا رفتم، خدا حافظ شما، بای. حالا آخر شب اومدیم قدم بزنیم یه سری محلی‌ها رو ببینیم آخر شب اینجا چی کار میکنن. نه بچه‌ها دارن فوتبال دستی بازی میکنن. ایران بازی میکنه با لیبی. گل دوم برای تیم ایران. شد تو پاون. What's your name? My name is Dao. Dao? Mia, Iran. Mia. Very good. Very good. Libya, very good. Thank you. very good. Bye. آماده رفتنیم. بزن بریم. حالا اومدیم بریم توی بافت قدیمی شهر کاباو قدم بزنیم. ساختاری که اینجا میبینیم 1000 سال قدمت داره. چیزی که قبل از این بوده و تخریب شده رو الان نمیبینیم، یعنی سکونت اینجا خیلی قدیمی تر از اونه. توی همین شهری که اومدیم داریم میریم قصر کاباو که سومین قصر بربریه که توی کلا این سفرمون اومدیم بهش سر بزنیم. هر قصری با قصر دیگه فرق میکنه و این قصر هم بیشتر محل انبار کردن غذاها و مواد خوراکی این بربرا بوده. خب دیگه الان حسین قراره از این سوراخ بره، از اون سوراخ درات. خب الان میتونیم یکی از این انبارای تونل مانندش رو ببینیم و همچنین به عنوان سنگرم استفاده می شده و این قلعه ها همشون از اون طرفشون به عنوان قلعه دفاعی هم استفاده می شده. بیا از این بر اومدم بیرون. آره ببین اینم قسمت پشتی این قصر. از این بالا خیلی راحت میشه دفاع کرد از شهر. بریم برای ادامه مسیر. این اپیزود باعث شد دریچه جدیدی از تاریخ برای من باز شه، اونم با کلی حوادث و اتفاقات عجیب غریب و داستان‌های واقعا جذاب.
پرید اون وسط اون بروجک یه صدای گربه هم در میاره. ببین مامورای امنیتی ما اینجوری بازی گوشن ها. What were you doing? I see over. Let's go together. به کسایی که ترس از ارتفاع دارن قطعا اینجا پیشنهاد نمیشه. ریزه. آره واقعا ترسناکه. پایین نگاه. اوه چون خیسه من دیگه جرئت ندارم جلوتر از این برم. یوشی جاب. بهش میگه یوشی. یوشی مثل یوشی. Me your friend, no problem. Yes, of course. Where are you from? Iran. Iran loves Libya. We love Libya. Libya. No problem. We love Iran. Thank you. شو المشكلة؟ شلفح شلفح المشلفح. What does that mean? هو النيم شلفح شلفح المشلفح. That's your name? ليبيا في is problem ولا no problem? For us? No. Problem not now, right? Now it's okay kind of. قرقر كلام. ليبيا بروبلم في موت في قبلا الان it's you انت شوف بروبلم ولا no problem? No, now it's okay kind of. I hope everything in Libya will be okay. Thank you. واکنش ایشان وقتی دید راننده عوض شده. I'm the new driver. This is my car. اول فکر ماشین اشتباه اومده. پادکستمون همین الان تموم شد. من که مغزم داره سوت میکشه. اصلا خیلی این داستانایی که شنیدیم شوک‌آور و اصلا دیوانه کننده بود. زبونم بند اومده واقعا. این پادکست رو برای بار دوم گوش دادم بعد از یه مدت طولانی. الان که اینجا هستم اصلا یه جور دیگه از شنیدن این حرفا و تاریخ لیبی واقعا باور کردنی نیست. آره مخصوصا چیزایی که راجع به اذیت و آزارهای دخترها و خانومای این کشور بود. یه آدم وحشی کثیفی بوده. چه میگه حالا بد شد. خیلی کنجکاو هم ببینم این مغازه فارسشون چی داره. بچه‌ها توی همین مغازه فارس که فکر کردیم فارسه اومدیم با این دوستای عزیز آشنا شدیم. کلی با هم دیگه گپ زدیم. I love you. I love you too. آخرم حسین مجبور به خرید این لباس کردیم به قیمت $50. 50 اندی. آره 50 اندی. خیلی آخه کیفیت لباس خوبه. تازه توش هم نرمه. شنیدی یوشیتا چی گفت؟ بگو دوباره. میگم نیکا رو باید اینجا استخدام کنن، یعنی فروشی که براشون به وجود آورد. دقیقاً. آره این اصلا اینو فروش به من. توش آخه نگاه کن نرمه، بعد بیرونش خیلی جنسش خوبه. هیچ دیگه حالا 50 تا هیچ تلاشی نکردن. نیکا به زور اینو به من فروخت. شکرا. Nice to meet you. Thank you. I love you too. What's up? Yes. I love you.
باید جوانای تریپولی. I love you. آره. اینم تریپ بچه مدرنا و برعکس خفن خوفون لاکچری لیبی. Rich kids of Tripoli. ما الان به یه تشابه فرهنگی بین لیبی و ایران آشنا شدیم. یوشیتا میخواد توضیح بده. الان پنجشنبه شب جمعه اینجا مردم ریختن دور شلوغ‌ترین خیابون ترابلس، خیابون شیکشه، مثلا مثل فرشته تهرانه. ترافیک قلقله. چرا؟ چون بچه‌ها اومدن دور خودشون هم بهش میگن دور دور خب بچه بیاید نخ بدیم به این یه نخی بدیم این وسط ببینیم نخو میگیرن یا نه. همه آقا حالا اومدیم رستوران الوالی برای شام. ببینید چه غذاهایی که نداره. وای وای ماهیچه رو ببینید، چه ماهیچه گنده ایه. سلام علیکم. Salam. Where from? From Iran. Oh, Iran. Good, Iran. Thank you. Good. Welcome. Thank you. پرتقالمون به سلامتی بینندگان عزیزمون. اینم از سالاد ما که قرار بود تبوله باشه ولی فتوش شد. اشتباهی به جای تبوله فتوش گرفتیم. I wanted تبوله. اینم از غذای ما. بهمون دستکش هم داد. نحوه خوردن این غذا رو میخوام بهتون یاد بدم. اول به این شکل با دست غذا رو برمی‌داری میریزی تو بشقابه، بعد خیلی با کلاس با قاشق چنگال غذا رو می‌خوری. اینا دارن با دوست دختر نوری صحبت میکنن، باهاش آشنا میشن، کلی هم فضولی میکنن. But you are sure that he only speaks to you? Yeah, because but you are more beautiful. But you are more beautiful. بچه‌ها بهش گفتن فردا تو بیا به جای نوری. Yeah. You should. On video. شروع کنیم. من کلاً یه علاقه خیلی زیادی به بازار ماهی‌ها دارم تو هر کشور، چون احساس می‌کنم یکی از پر جنب و جوش ترین و محلی ترین جاهاییه که آدم میتونه بره ببینه و مردم رو تجربه کنه. ببین چقدر کوسه همینجوری گذاشتم، طرفم داره همینجوری پشت سر هم کوسه ها رو تمیز میکنه. تا حالا گوشت کوسه رو اینجوری تو خود ماهی ندیده بودم، همیشه فقط گوشت تیکه شده‌اش رو خورده بودم جای مختلف. کوسه‌های کوچولوئه. خیلی گنده. شبیه اون ماهی است که میگه SpongeBob SquarePants. نه؟ Who lives in a pineapple under the sea? SpongeBob. Drop on the deck and flop like a fish. Ready? سلام. سلام.
عبدوله. اینجا قسمت محل تمیزکاریه که دیگه میبرن و اینجا ماهیاشون رو تحویل میدن برای تمیزکاری. اینجا هم اسم بازار نوشته، سوق یعنی بازار، بازار دروازه دریا، اسماک هم که میشه ماهیا. بیا بیا که تو لای توی مروی. بیا بیا که شدم در غم تو سودایی. نگاه یه سری خرگوش بیچاره پیدا کرد. باش خرگوش صغیر خرگوش کبیر. رسیدیم به مقصد اصلی بیرون شهر امروزمون، شهر رومی سابراتا، و این مامورای سکیوریتی هم بلافاصله همزمان با ما رسیدن. اینجا یه راهنمای محلی باز داریم از خود این منطقه. Yes, welcome. Yes. Hey, what was your name again? How are you? Nice to meet you. Abdul. Abdul, yes. Yes, nice to meet you. Welcome. بگاه شانس رو ببین اومدیم اینجا، چقدر هوا سرده. هممون با این وضعیت باید بریم از این شهر رومی دیدار کنیم. یه چیز خیلی بامزه دیگه اینه که هر جا میریم پلیسای اون منطقه میان و از همون عکس میگیرن که فکر هم با همون هم از همون که توی برای پرونده توریسممون، انگار هر توریستی که میاد اینجا یه پرونده‌ای داره که همه جاهایی که رفته باید مستند بشه. همیشه هم علاقه نشون میدن که با همون سلفی و اینا هم بگیرن، واسه همین شاید هم صرفا از روی علاقه شون باشه. اینجا الان آثار یه خونه یکی از خانواده‌های خیلی پولدار می‌بینیم که برای خودشون حمام خصوصی داشتن. There's a furnace or fire here. There's a water boiler. When the water change to the steam circulation to the steam room and hot room by terracotta by these original pipes here. You can see. After steam room, go to the hot room and then come to warm room. There's a warm here. After warm room, there's a frigidarium. There's a frigidarium room here. You can see. After frigidarium, swimming pool, there is relax place for dry and for drink water and everything using over there. They were very, very poor people before oil. میگه این لیبیانا انقدر فقیر بودن که قبل از کشف نفت اینا هیچی نداشتن، خیلی فقیر بودن و حتی صابون نداشتن. برای شستشوی لباسشون این سبزه ها رو میکاشتن که به صورت صابون فشارش میدادن میتونست تمیز کنه لباساشونو. ماده شوینده ازش در میاد. خیلی جالبه. اسمش هم هست گسول یا قسول، از مثل که غسل و اینا میاد. یه کمپانی صابون سازی هم ساختن که اسم برندش هم دقیقاً به همین اسم این گیاهه. این لایه رویی که درست میکردن که محافظ باشه روی ساختموناشون ترکیب خیلی جالبی داره، مخصوص همین ناحیه است. توی همین ناحیه پونیکا و کارتاژ و اینا استفاده میشده و گفتش که از پودر شن به اضافه سیشل، همین صدفای ماهیای ریز دریایی، به اضافه جیپسیون چی بود؟ شما توضیح بده. اینترنشناله. آره چطور میشه نفهمی؟ جیپسیون. آره خلاصه واکنشش وقتی ما پرسیدیم جیپسیون چیه این بود که کلمه بین المللیه، چطور نمیدونی؟ رسیدیم به مرقد پونیکی که البته توی عربی چون پ ندارن نوشته ذریح البونیقی و این اثر به نظر من خفن ترین اثر این شهر رومیه، با اون که خودش یه اثر رومی نیست. یعنی فکر کن یکی از سالم ترین و بزرگترین اثرایی که
از یه تمدن بزرگی که تمام آثارش پاک شده رو الان اینجا داریم میبینیم. این طرفش از این زاویه اون وسط عکس هرکول رو میبینیم و با اون که هرکول مال افسانه های یونانی و رومیه، پونیکا هم دقیقاً همین شخصیت رو به همین اسم داشتن که تبادل فرهنگ رو نشون میده بینشون. با اون که خیلی با هم دیگه جنگ داشتن و رقابت، این تبادل فرهنگ رو هم داشتن. آقا پلیس چه ابهتی داره، رفته با نیکا و یوشیتا وایساده داره عکس میگیره. این خدای عجیب غریبی که وسط اونجا دیده میشه که میگن خدای پونیکاست، قیافه خیلی زشتی داره و یه افسانه‌ای دارن میگن که موقعی که یه زنی حامله بوده و بچهش به دنیا نمی اومده، این خدا رو وقتی که می آوردن جلوی صورتش، این یهو وحشت میکرده و همونجا بچه رو میزایده. شاید باورتون نشه ولی این علامتی که اینجا میبینین واقعا اوریجیناله، به معنی اینه که از اون طرف اگه بری میرسی به فاحشه خونه. آره نزدیک آب شدیم ما. خیلی قشنگ شد. به اینجا میگن فاونتن سکوئر، میدون فواره، و اینجا هم یکی از فواره های متعدد این شهره که الان میتونیم ببینیم. فاونتن آف فلاویوس تولوس. فلاویوس تولوس هم راهنمای گفتش که یه رومی اشرافی بوده که این فواره رو افتتاح کرده. الان رسیدیم به یه معبد رومی دیگه. راهنمامون داشت توضیح میداد که یه تفاوت این معبدهای رومی و هلنیستیک که در واقع از ترکیب رومی و یونانی و اینا حاصل شده اینه که اینا هلنیستیکا سکوشون این وسط میذارن و رومیا سکو رو الان اون طرف میذارن و اینا ستونای مرمری توی 3 ضلعش قرار داره و این سبک هلنیستیکی این ستونا توی 4 تا ضلعش بودن و جنسشون هم از جنس سنگ ماسه است که دورش با آهک پوشیده شده. حالا این سکوی مربوط به این معبدای سبک رومیه. تفاوت این معبدای رومی و هلنیستیکو که توضیح دادم اون موقع، الان اینجا یه دونه هلنیستیکش رو می‌بینیم که این ستونا دور تا دورشه و این سکو وسطشه و جنس ستونا هم که دیگه فرق داره، مرمری نیست و از سنگ ماسه و آهک درست شده. بر فراز ستونهای این معبد اینجا یک کارگاه اوریجینال تولید روغن زیتون تو زمان رومی‌ها رو می‌بینیم. اینجا یه ظرف سیمانی گنده است که توش زیتون خام و پرس می‌کردن. اینجا می‌آوردن توش آب گرم می‌ریختن. آب گرمه باعث می‌شده که چون با روغن قاطی نمی‌شده روغنا بیاد رو و آبه بره با ناخالصی‌ها ترکیب بشه و جدا بشه کامل از روغن زیتون. بعد روغنا رو می‌گرفتن توی ظرفای کوزه شکل بزرگ میکردن، همینجا میذاشتنشون توی قایق و میفرستادنش سمت ایتالیای امروزی که در واقع مرکز اصلی امپراتوری رومی بوده. کل این خیابون تعلق داشته به کارهای مختلفی که برای تولید روغن زیتون انجام می شده. حالا رسیدیم به قسمت حمامات البحر. توی قسمت حمام این مجتمع هستیم که این قسمت بزرگ کلش توالت عمومی بوده. اینا یه جور توالت فرنگی‌های قدیمی بوده که رومیای باستان استفاده می‌کردن برای دستشویی کردن و همینجور بغل هم عمومی هم بوده. کنار هم میشستن زن و مرد قاطی و یه چیزایی مثل حوله یا پارچه هم دورشون میپیچیدن که باعث می‌شده چیزی معلوم نباشه. طبق نقشه‌ای که از این شهر ترسیم کردن، اینجا گفتش که فاحشه خونشه، چون یه مجموعه بزرگ با اتاقای کوچولو کوچولو با استناد به چیزای دیگه که وارد جزئیات نشد گفتش که اینجا فاحشه خونه شهر بوده.
حالا رسیدیم به معبد God of Power یعنی هرکولس. هرکول اینجا معبدشه و اینی که میبینین کله یه شیره و مثل که اونم قبلا هرکول بوده. His eye, the lion here. His back legs of the lion on his shoulder. یکی این کلا این سنگبالایی هرکوله. خیلی تصورای خیلی قوی هم انجام میده این لیدرمون. اصلا یه چیزی نمیدونم چی زده ولی کلا اینو میگه این شولدر هرکوله. اینم حالا انتونن back legs of the lion. پاهای پشت شیر است. چی زدی دقیقا؟ واقعا قدرت تخیلش بالاه. اصلا یه چیزایی گفت توی این مسیر که با عقل جنم نمیرسه. رسیدیم به آمفی‌تئاتر رومی این شهر. اینجا سال 180 میلادی ساخته شده بوده ولی 150-60 سال بعدش یه زلزله سونامی اینجا میاد که بیشتر این شهر غرق میشه توی دریای مدیترانه. سال 1930 خورده شروع کردن به ساختنش، به بازسازیش و البته لابلاش میبینیم که یه سری از قطعاتش رو مجبور شدن با قطعات جدیدتر تکمیل کنن تا بالاخره این سازه بتونه دوباره ساخته بشه و اون حس و حال قدیمی خودش رو دوباره به دست بیاره. اینم از زاویه پشت این آمفی‌تئاتر که این قسمت شبیه کلاسیومه. نمیدونم طبیعی بود من اینجا تاج محل بیاد تو ذهنم این وسط یا نه. اینم موزه کلاسیکشه که دیگه ما وارد موزه نمیشیم. برگشتیم به شهر ترابلوس. اومدیم اینجا غذا دریایی بخوریم کنار این شبه جزیره. کنوز مراکش. اوه اینجا رو ببین. این یکی ببین کوسه ها رو ردیف کرده. اینجا ماهیتونش رو گذاشته. اینم که از این ماهی کمخواره. کوسه رو ببین. آره اوه قرشه اینو بخوریم؟ فرش اوه اوکی very nice. واو خیلی حال و هوای اینجا رو دوست دارم. نگاه کن عالیه. مثلا اینا که دور هم نشستن دارن غذا میخورن خیلی باحاله. سلام علیکم. وعلیکم السلام. What's your name? علاء خضراوي, Tunisia. Oh, you're Tunisian. Tunisia. Very nice to meet you. No. You know, we went to Tunisia before coming to Libya. Yeah. We came from Tunis. Yes. Yeah. Do you like Libya more or Tunisia? Tunisia. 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 But you live here? You live in Libya? Yes. Oh, okay. Very nice. No. قراره که ایشون برامون یه همچین ماهی‌هایی رو کباب کنه و بزنیم برک. حالا بدیم به این یا بدیم به یکی از بغلی‌ها، هر کدوم آزاد باشه.
به به غذاهامون رسید. انواع و اقسام ماهی‌ها و اختاپوس‌ها و قسمت‌های مختلف این ماهی دهنم آب افتاد. جای همگیتون خالی. امیدوارم که شما هم به زودی یه ماهی خوشگلی بزنید. ماهیمون رو خوردیم، حسابی حال کردیم و الان غروب رو داریم در این صحنه. حالا برای چای قهوه بعد غذا اومدیم توی این کافه خوشگل مشکل. اینجا تاق مارکوس اوریلیوسه. Welcome to Libya. My name is Hussein. Where do you come from? You are from Iran. What's going on? Okay. خليكم مع بعض. Instagram. Okay, tack. Be together. بچگی حسینه. ما یه دونه بچه بلاگر اینجا دیدیم دیگه، گفتیم باهاش صحبت کنیم، اومد با ما صحبت کنه و خیلی نیستش خوب نیست. Bye bye. Thank you. Bye bye. رسیدیم به لپتیس مگنا. اینجا یکی دیگه از 5 تا میراث فرهنگی خیلی مهم کشور لیبیه و کلی تاریخ توش نهفته است. ایشون راهنمامون هستن. What's your name? عبدالکریم. عبدالکریم راهنمای محلی لپتیس مگنامون ایشونن و قراره که بریم با هم دیگه این شهر تاریخی و شاید جالب ترین قسمت تاریخی لیبیا با هم ببینیم. Right. Thank you. Let's go. Like this road here when we are the lady over there, this is original floor. That street linking between the harbor port down to the Gadames. Have you been a Gadames over there? When you say Gadames in front of the large door, I found this is that same street here. Opposite from here to the Carthage, cross Tripoli down to the Sabrata, and another cross border between Sabrata, between Libya and Tunisia, and down to the Carthage over there. این دروازه این شهر در واقع بازسازی شده به خاطر اینکه سال 356 میلادی که زلزله میاد، اینم همراه با خیلی دیگه از آثار و شهرهای این دور و بر خراب میشه. این طرف این علامتی که میبینین اینجوری فر خورده رفته بالا، علامت خدای باکوسشونه، شراب و ایناست در واقع، و خدای باکوسشون هم که خدای شراب خاریه. این علامت این خیابونه و اوریجیناله. هورس؟ والا این شکل قشنگی نداره برای من. آره منم داشتم هم فکر می‌کردم. آره مثل که دسته. دسته میگه دسته. یه قسمتی از دسته با یه چشم و یه دونه اسب. همونطور که توی شهرهای باستانی رومی قبلی که رفته بودیم تو همین سفر، همه‌شون یه دونه حمام داشتن و اینجا مثل همون شهرهای دیگه این قسمتی که پشت منه تمامش استفاده میشد به عنوان حمام یا حالا دستشویی و حمام عمومی. و در ضمن حماما اون زمانا فقط برای حمام و شستشو و اینا نبوده، بیشتر محلی بوده برای گفتگو. آدما می اومدن با هم صحبت میکردن، حتی جلسه تشکیل میدادن و معاشرت میکردن. مثلا حمامش مثلا تمیز بود، غذاش خوب بود، ساندویچ میدادن.
اینجا همینطور که از اسمش مشخصه حجرات التعریق یا سوئد بس یه دونه سونای عمومی بوده که در واقع قسمت بانوانشه. اینجا یه قسمت دیگه هم هستش که استفاده میشه برای سونای آقایون. اینجا یه مخزن آب بوده که توسط اون اجاقی که اونجا میبینین که آتیش داخلش بوده این آب بخار میشده و بخارش رو هدایت میکردن به سمت این سونای بانوان. این خیابونی که اینجا میبینیم قلب زندگی شهر بوده. قدیمیشو اینجا میشه دید که به چه شکلی بوده و یه سری از این ستونا اونجا هستن که این ساختمون زیبایی که دیدیم رو تشکیل میدادن و دقیقاً توی همین میدونی که میبینیم این معبد وجود داره که معبد الهوریات که همون میشه حرمسرا. یونانیش هم نوشته نیمفیوم. نیمفس توی افسانه های یونانی این هوریایی هستن که کنار رود و برکه و اینا میشینن و به خاطر همین اسم این حرمسرا رو روی اون گذاشته. در قلب تپنده شهر لپتیس مگنا داریم قدم میزنیم. حالا رسیدیم به فورم جدید شهر. اینجا یه فورم قدیم داره، یه فورم جدید داره. اینجا یه جورایی میشه بهش گفت میدون شهرداری که البته خیلی کاربردهای دیگه هم دور و برش هست و یکی از چیزهای معروف این میدون اون مجسمه های کله های این شخصیت. به این شخصیتی که مجسمه سرشو روی این ستونا میبینیم میگن مدوزا که یکی از خدایان خیلی زیبای افسانه های یونانی و رومی هست که توسط آتنا کشته میشه و تبدیل میشه به مجسمه هایی که مثلا اینجا هست. حالا بالاخره میریم سمت تئاترش. یه صدای پا میاد، یه صدای آشنا از خود نوری میاد، صدای نوری میاد، صدای نوری میاد. مأمور امنیتی عزیز و مهربون ما که از روز اول داری من شعر میخونی. در واقع بیشتر همسفرمون بود تا مسئول امنیتی، ولی خب خرج سفرشو باید به عنوان بخشی از هزینه تور میدادیم چون که اجباری بود. در واقع یه همسفریه که ما خرجشو دادیم. اونم مسئول امنیتی دوممونه و راننده‌شون و این دوتا کمتر خودشونو وارد جمع میکردن، ولی این یکی حسابی با همون همسفر و هم مسیر شد. اینجا فورم قدیمیه. قبلا رفتیم فورم جدید رو دیدیم که قبلتر توی همین ولاگ دیدین. الان رسیدیم به فورم قدیم. اون بالا 3 تا معبد رومی بوده و اون طرفش هم یه دونه دادگستری، مثلا فضای کورتیارد یا دادگستری بوده. این بالاش قسمت نوشته‌های رومی اسم همه ساختمونای این شهره و اون پایینش که با نوشته پونیک یا فونیشیان قدیمی اینجاست اسم خانواده‌های پولداره. حالا ببینین که مسیر ما رو به کجا رسوند. به به چه آب خوشرنگی. اینجا هم یه دونه معبد کوچولوه به اسم معبد سراپیوم که در واقع خدای زیرزمینی همون هیدیز یونانی، هیدیز که با هرکولیز می جنگید، اینجا معبدشه. این قسمت مناسب کودکان نیست. اینجا رد لایت دیستریکت باستانی رومیه. این علامت رو گذاشتن دم درش که بدونی دقیقاً قضیه چیه و اینجا توی این خیابون خانوما می اومدن خودشونو به نمایش میذاشتن برای انتخاب شدن. اینجا الان بازار باستانی رومیو میبینیم. 2 تا آلاچیق توی این بازار بوده، به این شکل بوده طرحش. اینجا میتونیم ببینیم این آلاچیق این طرف مخصوص میوه‌جات و سبزیجات بوده و آلاچیق اونور مخصوص لباس و اینجور چیزا. این هم یه ساختار قدیمی که علامت این بازار بوده و روش هم 2 تا قایق داره. این قایق رومیه و این یکی سیل بوت، قایق بادبانیه که سبک فونیشیان یا پونیکه. و بالاخره رسیدیم به این تئاتر رومی. حالا یه توضیح راجع به این تئاتر بدم. اینجایی که میبینین ورودی قسمت VIP شه.
این پله ها آدمای عادی می اومدن میشستن و این وسط میبینیم بخش VIP مهمونای ویژه فقط اینجا میتونستن بشینن و اینجا هم که صحنه اجراست و این تئاترای رومی به عنوان فقط نمایش و سرگرمی‌های اینجوری استفاده می‌شده، برای جنگ‌های گلادیاتوری نبوده. حالا از اون شهر خارج شدیم، اومدیم قسمت سوغاتی فروشی. خیلی فاز جالب و سنتی داره ها. جذاب قشنگ. آره اولین غذامون فعلا رسید. نیکا شاورمای ترکیب گوشت و مرغ گرفته، آب پرتقال خونی هم گرفتیم. سلامتی. غذای ما هم تو راهه. اینم از کله پاچه من، نصف کله گوسفند و درسته آورده. البته کلهش خیلی کله ریزیه، گوسفندش ریز بوده و فکر کن کل این غذا شده حدود $2.5 به پول آمریکا. مال نیکا در حد $2 شد به پول آمریکا. 2 تا شاورما. 2 تا شاورما. خوب پولی هم هست. مال یوشیتا هم کوسکوس و سس ماهی و گوشت مفصل. حالا اومدیم مقصد آخرمون توی لپتیس مگنا. این یکی آمفی‌تئاتر رومی کالسیومشونه که یه کوچولو فاصله داشت به اون شهری که قبلش توش بودیم و کاربردش شبیه همون کاربرد کالسیوم روم و کالسیوم تونسه. با این منظره. به به. مقاله آبه. عجب کالسیومیه. بچه دارن ورزش میکنن. خیلی بزرگه. ببینیم پایین چه خبره توی این اتاقا. اینا هم گلادیاتورای مدرنه. از اینجا حیوونا رو می آوردن بیرون. این قفس حیواناته. He will open the door. The lion go out. Attack. این هم دروازه اصلیه که گلادیاتورها ازش وارد میشن. اونجا گلادیاتور رو میذاشتن، کل اون اتاق مخصوص گلادیاتوره. این طرف کالسیوم یه دونه زمین اسب سواری بوده که الان فقط یه سری آثارش مونده. اون طرف کالسیوم، این طرف اسب سواری و مسابقات اسب سواری. Yeah. We are in the circus or hippodrome for the horses. Course. 450 meters long. This is the tribune for the spectacular. The people assist here. تماشاچی‌ها اینجا میشینن. Of this stadium 23,000 person. Amphitheater 13,000. This is 23,000 people. اینجا هم محل نگهداری اسبایی بوده که تو این مسابقه شرکتشون میدادن. الان این قسمت بیشترش تخریب شده، ولی یه چیزی که خیلی به چشم میاد اینجا اینه که این علامت هایی که دیگه خودتون میدونین چیه، اینا رو میزدن به ستونایی که اسبا رو بهش میبستن و میگفتن که برای اسبا خوششانسی میاره و حتی تماشاچی‌ها موقعی که میخواستن تیم مورد علاقهشون ببره، برای اینکه مثلا خوششانسی بفرستن برای اون تیم، ببخشید، بیضه هاشون رو میگرفتن و اینجوری علامت میدادن که برو برو برو، یعنی به این حالت تشویق میکردن تیم مورد علاقهشون و کلا اون عضو بدن نماد خوششانسی برای این مسابقات اسب سواری بوده.
حالا تا برگشتیم شهر دوباره اومدیم مطعم السفیر، یه دونه رستوران هندی غذاش ولی فضاش خیلی سنتی لیبیاییه. سلام علیکم. دیگه ما اومدیم اینجا نشستیم، با اون که گشنمون نبود سالاد و میوه و اینا سفارش دادیم. تا الان جاهایی که میرفتیم با اون که حالا هوای محلی جالبی داشت، حضور زنا کمرنگ بود توی خیلی از جای جامعهشون. و اینکه الان اومدیم یه همچین رستوران با کلاس دیدیم که این فضاهای خیلی خانوادگی هم دارن که حتی میشه گفت الان زنها اینجا بیشتر از مردان و خیلی هاشون هم بی‌حجابن. اینم از نون هندی. به به بوش میاد تا اینجا. آلو پاراتا. من نیکا که عاشق آلو پاراتاییم، تو خونه هم همیشه میخوریم. رسیدیم به آخر ولاگ و خدافزی با یوشیتا. سخت‌ترین قسمت هر سفر جدایی از دوستای اون سفر و همسفرامونه. بچه‌ها خیلی خوش سفرین، واقعا خیلی باحالین. از کله سحر تا نصف شب خوش اخلاق و باحال و پر انرژی، خیلی خوش گذشت. خودت هم که حسابی عشق سفر بودی، واقعا خیلی راحت بود، قرقر نکردی. سفر باش خیلی خوب بود. مشخصه دیگه. که صمیمی هم شدیم و دیگه کارهای قدیمی و صمیمی و حالا بودم دوباره هم سفر بشی. اگه از ولاگمون خوشتون اومد با یه دونه لایک از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب یادتون نره. حالا بریم که حاضر شیم و بریم سمت فرودگاه. یه چند ساعتی هم میخوابیم بعد بریم فرودگاه، ولی دیگه از یوشیتا هم اینجا خداحافظی میکنیم. سفرتون به سلامت. سفرتون هم بخیر. تا به زودی. 2 hours later.